سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. به نام خداوند متعال یک عادت تکوی سعادت بریم یا سیمپل سپورت بیم است که 3 قوی متمرکز یا 3 پوینت لود بالای آن عمل کرده. خود عادت تکوی سعادت 10 متر است. میخوایم امیده تحلیل کنیم و از وزن ذاتیش صرف نظر شود که برای تحلیل این سوال میتونیم در فایل مینو، از فایل مینو میتونیم در نیو مدل بریم. از نیو مدل در قسمت initialize model from default with units یعنی سیستم واحدات برای این سوال میتونیم که ترتیب کنیم که نظر به سوال ما که از قوه واحد قوت الفورس است و واحد طول که از متر است. پس همین چیزی که با دیفالت از طرف سافیر انتخاب شده میمونیم. اگر فرض میکنیم اگر تغییر میکرد باز میتونستیم که واحدات مورد نظر خود انتخاب کنیم که نظر به سوال فعلی که است همین طول فورس متر انتخاب میکنیم و سیستم گادری است. پس بالای لیت بیم کلیک میکنیم. در قسمت بر ما یک باکس می که بیم دایمنشن که است یعنی ابعاد گادر ما میتونیم که مشخص کنیم. نمبر اف اسپن یعنی تعداد وای ها، چون گادر تکوی ساده است یک وای است پس یک برش وضع میکنیم و طول گادر ما که است 10 متر طول داره. پس برش 10 متر اضافه میکنیم و بعد برش میگیم که اوکی. وقتی که اوکی گفتین بر شما دو ویو پورت آن میشه، یکی بخش سی بودی رو براتون نشون میده و یک بخش مستوی مقابله مستوی اکسایت است که از شکل تریدیش ما صرف نظر میکنیم و شکل اگزیر میتونیم که ببینیم و شکل اگزیر یا مستوی مقابله میتونیم که توسط پن در مرکز بریم و یا میتونیم که به شکل ساده و یا میتونیم که توسط رابر بند زوم این را هم شما میتونید که مثال مکمل در سنتر براتون زوم این کنه و به این ترتیب در قدم اول که است از وزن ذاتی چون صرف نظر میکنیم به خاطر از اینکه وزن ذاتی سیستم در محاسبه شامل نکنه ما در دیفاین مینو میم. در دیفاین مینو در لود پترن سلف ویت مولتیپلایر ضریبش از 0 میگیریم که هر چیزی که یا بر اندازه که مقدار وزن خود سیستم باشه او ضرب 0 شد و مقدار وزن ذاتیش 0 شد. پس به اون اساس سلف ویت مولتیپلایر 0 میگیریم. مودیفای لود پترن کلیک میکنیم، چک شد اینجا اد شد، بعد برش میگیم اوکی. از این بابت که سیستم ما یک اتکای طرف چپش ساکن است و اتکای طرف راستش متحرک است که نظر به سوال ما شکل جیومتری ما اوکی است. حالا سر 3 قوی داریم که 3 پانل یا 3 قوی متمرکز است که ما میخوایم بالای گادر یا سیستم خود دیگه اساین یا مشخص کنیم که خود سیستم گادری رو سلکشن میگیریم. البته قسمت میلیشه در مینوی اساین میم، در مینوی اساین در فریم میم، در پوینت لود. در پوینت که آمدیم اینجا بر ما یک باکس دیگه اوپن میشه که بعض اوقات لود میکنه. در قسمت که آمدیم در اینجا به شما آپشن است که add to existing nodes، replace existing nodes و delete existing nodes. اگر شما اینجا مثلا یک ارقام مثلا نوشته میکنید از 3 تن 2 تن و یا 5 تن مثلا میخواید پس پاکش میدونید که راستن باید که delete existing load بگیم. پس تمام ارقام براتون پاک میکنم. بعد از این اگر replace انتخاب کنید یا add انتخاب کنید، مثلا اگر add انتخاب کرده باشید مثلا در اینجا تعداد قوه مثلا 3 قوه شما اد کرده باشید، شما بخواید که در 3 قوه 2 قوه دیگه یا مقدار قوه دیگه هم شما که در اضافه کنید، شما میتونید که برش بگید که add to existing load میتونید که لودار پس اضافه کنید. و اگر برش بگید که replace کدام قوی که قبلا در اینجا اساین شده باشه بالای سیستمتان، شما میتونید که دیگه قوای جدید بالای زو ریپلیس کنید یا بجای زو قرار بدین که وظیفه ادی است. و اگر دیلیت بگین شما رو میتونید که قسمت براتون آف میکنه و براتون اپلای اوکی، چون بالای زو قوا ما بالای سیستم گادی دیگه قوا وارد نشده. پس اگر اپلای هم بگین اینجا برای ما کدام مقدار قوا رو برای ما از بین نمیره چون در اصل وجود نداره. و نظر به سوال داده شده که است میتونیم که در add to existing load بگیم. این میشه که به شکل reset from default values بگیم که به شکل صفری پس رو میشه و با این اساس شما میتونید که دیگه قسمت یکی relative distance from end i است و absolute distance from end i. در این سافیر که است قسمت شروع سیستم با i نشان میده و قسمت ختم سیستم با j نشان میده که بعدا باز براتون من نشانش میدم. و در این قسمت که است
آی که است شروع سیستم میگه، یعنی این نقطه میگه، این نقطه آی است. و می اساس relative distance from end I و absolute distance from end I. اگر شما relative انتخاب کنین بارگذاری را به اساس فیصدی طول گادن انتخاب میکنه و اگر absolute بگیرین absolute به اساس قیمت واقعی یا به اساس قیمت مشخص طول سیستمتان براش اساین یا اپلای میشه که absolute ما میتونیم که انتخاب کنیم در absolute distance در قوه متمرکز اول که در فاصله 2 متری عمل کرده. پس اینجا باش میگیم که در فاصله 2 متری از مبدا یا از شروع یا از نقطه آی به اندازه 14.5 تن لود عمل کرده. با این ترتیب absolute distance که از فاصله بعدی قوه متمرکز از مبدا یا از نقطه آی به اندازه 5 متر است. اینجا فاصله رو 5 میگیرین و با اینجا فاصله مقدار قوه را به قوه متمرکز 14.5 و به همین ترتیب مقدار قوه بعدی از مبدا به اندازه 8 متر است. پس شما میتونید اینجا باش بگید که absolute distance 8 متر و مقدار قوه انجامی که 30 متر است. یعنی قوه اولی از قوه دومی به اندازه 3 متر و قوه دومی از قوه سومی به اندازه 3 متر هم و قوه اولی که قوه سومی به اندازه 6 متر فاصله دارد که به این اساس این رقم مقدارش وضع میکنین. در این قسمت کوردینیت سیستم که از به اساس گلوبال میگیرین که موازی با مستوی افق باشه، یعنی محور اکسش موازی با محور اکس باشه و لود دایرکشن که از به شکل گراویتی باشه که جهتش به طرف پایین باشه، یعنی به طرف مرکز زمین باشه. پس به اون اساس گراویتی که ما گفتیم این ارقام برای شما مثبت میده چون جهتش به طرف پایین است و به طرف قوه جاذبه زمین میشه و به این اساس شما برش لود تایپ فورس میگیرین و بعد برش میگین که اوکی. به همین ترتیب وقتی که لود بالای سیستمتون اساین کرد حال شما مستوی سیستمتون به سافیر معرفی میکنین. مستوی سیستمتون از انالایز مینو می در انالایز مینو ست انالیسیس آپشن می در ست انالیسیس آپشن بالای مستوی که سیستمتون قرار داره مستوی XZ است. پس اینجا برش XZ پلین کلیک میکنین که مستوی مشخص سیستمتون معرفی شه و بعد برش میگین که اوکی. بعد از اینکه شما مشخص کردید شما در انالایز می در انالایز در رن انالیسیس در رن انالیسیس سیستم برش میگین که رن ناو. دیگه قسمت با یک نام به سیمپل سپورتد بیم سیف بعد سافیر لود میکنه. در اولین قسمت که براتون شکل دیفلکشن یا شکل تغییر محل سیستم براتون نشون میده که انیمیشنش هم شما میدونید که بالای استارت انیمیشن براتون نشان میده. یعنی نظر به اون لود این سیستم گادری که گادری تکوی ساده است و طول تعمیل است به این شکل تغییر شکل میکنه. و اگر شما خواسته باشین که عکس العملش چک کنین شما میتونید که بالای دیسپلی منو بیاین در دیسپلی منو شو فور استرسز بالای جوینتس کلیک کنین در جوینتس اینجا باش بگین که اوکی. براتون عکس العمل رو براتون نشون میده که 12095 عکس العمل از اثر اتکای متحرک در نقطه انجامی است و نقطه J و در نقطه شروع یا در نقطه I عکس العمل از 19095. برای شما خواسته باشین که دیاگرام شیر فورس چک کنین بالای شیر کیبل تندن کلیک میکنین یا به این ترتیب یا در دیسپلی منو در دیسپلی منو در شو فور استرسز من فریم کیبل تندنس من در قسمت شیر تو را. اگر شما خواسته باشین که قوه ارزی را چک کنین وقتی که سیستمتون در مستوی XZ قرار داشته باشه شیر تو مطلبش از محور ادامه محور زید است چون قوه هرگاه عمود بالای محور خونسا باشه شیر فورس ایجاد میشه. پس ما به خاطر دیاگرام شیر فورسی سیستم چون خود سیستم در مستوی زید است پس ما به خاطر قوه ارزی دیاگرامش یا به خاطر دیاگرام قوه ارزی ما از شیر تو استفاده میکنیم و به خاطر دیاگرام مومنت ما از مومنت تریتری استفاده میکنیم چون محور وای و محور سیسی معرفی است دی سافیر. چون حالا ما شیر فورس میخوایم شیر فورس بالای شیر تو کلیک میکنیم دیاگرام شیر فورس برامون نشون میده. اگر شما خواسته باشین که ارقام براتون نشون میده شو ولیوز میگین. اگر شما خواسته باشین که ارقام براتون نشون میده صرف دیاگرام به شکل فیل براتون نشون میده بالای فیل دیاگرام کلیک میکنیم. و اگر نشان دادن دیاگرام قوه ارزی به دو سیستم است یک سیستم شرقی است و دیگه سیستم غربی است. اگر شما با دیفالت یا به شکل اتومات
که از طرف خود سافیر خواسته باشه که شکل سیستم غربی رو براتون نشان بده، شما اتومات انتخاب میکنین، اپلای میگین و اوکی میگین. این دیاگرام از اثر قواهای متمرکزی که بالای سیستم گادری عمل کرده براتون دیاگرام براتون نشان میده که به این اساس این دیاگرام به شکل سیستم غربی براتون نشان داده. و اگر خواسته باشین که دیاگرام به اساس سیستم شرقی براتون نشان بده، شما میتونین که بالای دیسپلی بین دیسپلی شو فور استرسز در فریم کیبل تندنس بین این قسمت یوزر دیفاین بین یوزر دیفاین در این قسمت برش یک علامه منفی اضافه میکنین 0.05 یک زدی برش انتخاب میکنین تا دیاگرام به اندازه اسکیل مشخص براتون نشان بده. اپلای بگوین و اوکی. حالا براتون دیاگرام شیر فورس به اساس سیستم شرقی براتون نشان میده که در سیستم شرقی از طرف راست وقتی که شما مطالعه میکنین مخالف اقربی ساعت منفی میگیرین و مطابق اقربی ساعت مثبت. به این ترتیب اگر شما خواسته باشین که دیاگرام بندینگ مومنت چک کنین، شما میتونید که بالای دیسپلی بین دیسپلی شو فور استرسز فریم کیبل تندنس در قسمت اگر شما خواسته باشین که مومنت دیاگرام چک کنین، چون خود سیستم در مستوی اکسی است، مومنتریتی انتخاب میکنین. اتومات اگر شما انتخاب کنین به شکل سیستم شرقی براتون نشان میده و فیل دیاگرام بگیرین، اپلای کنین و اوکی کنین. این دیاگرام براتون به اساس سیستم شرقی براتون نشان میده. اگر شما خواسته باشین که سیستم غربی رو بگیرین، برعکس دیاگرام قوه ارزی شما میاین در دیسپلی شو فور استرسز فریم کیبل تندنس در قسمت مومنتریتی انتخاب میکنین، یوزر دیفاین میگین، علامه را اسکیل برش مشخص میکنین، یک علامه منفی برش اضافه میکنین، اپلای میگین. حال دیاگرام براتون به شکل سیستم غربی براتون نشان میده. یعنی در شو فور استرسز میگین، در شو فور استرسز میگین فریم کیبل تندنس در قسمت در شیر فورس اگر در قسمت علامه را منفی گرفتین سیستم شرقی براتون نشان میده، اگر اتومات گرفتین سیستم غربی. و در مومنتریتی برعکس اگر اتومات گرفتین سیستم براتون به سیستم شرقی نشان میده، اگر یوزر دیفاین گرفتین به سیستم غربی نشان. با این شکل شما میتونید دیاگرام قوه داخلی سیستم های گادری تکوی ساده شما دریافت عکس العملات هم مطالعه کنید که به کدام شکل در سافر شما میتونید که به کدام پروسیجر قیمت واقعی دیاگرام های قوه داخلی سیستم را دریافت.